بهتون قول میدم بعد دیدن این ویدیو میتونین یه همچین پوتوس پر و توپی و خوشگلی داشته باشین، چون میخوام یه سری راز بهتون بگم که کسی بهتون نگفته. پوتوس از اون گیاهاییه که تو محل کار یا خونه هممون حداقل یه نوعش پیدا میشه، یا داخل آب یا داخل خاک، یا مثلا تو آشپزخونه است یا داخل خونه است. بالاخره یه جایی این پوتوس دیده میشه و این پوتوس همیشه هم رشد داره، اما اون ظاهر قشنگی که ما مد نظرمون هست و نداره. یا مثلا برگاش کوچیکه یا بیحاله، یا مثلا برگاش سوراخ میشه یا برگاش زرد میشه یا برگاش خوش میشه. رشد داره ها، اما اون ظاهر قشنگو نداره. و من خودم به شخصه اصلا خوشم نمیاد یه گیاهی داخل خونم باشه که ظاهرش خوب نباشه، مثلا برگاش بیحال باشه. ترجیح میدم یا یه گیاهی رو تهیه نکنم، یا اگر تهیه کردم به بهترین شکل ازش نگهداری کنم که یه زیبایی قشنگی داشته باشه. حالا این پوتوسی که من گرفتم اون اوایل انقدر پر و خوشگل نبود که تازه من حواسم بهش نبود، یکم داشت برگاش کنده میشد، اصلا داشت کچل میشد که به دادش رسیدم، بهش رسیدگی کردم در واقع، و الان انقدر خوشگل و شاداب شده. حالا میخوام کاری که براش انجام دادم و کارهایی که خودتون باید برای همه پوتوساتون انجام بدین که یه پوتوس پر و توپی و خوشگل داشته باشین و براتون توضیح بدم. اولین نکته برای داشتن یه پوتوس پر و توپی خوشگل اینه که نور با کیفیت بهش بدیم. درسته میگن پوتوس سبز به کم نوری مقاومه، حتی اگر نور طبیعی هم نداشته باشین این گیاه باز رشد میکنه، اما اون پوتوس خوشگلی که ما تو نظرمون هست نمیتونه بشه. اگر میخوایم این گیاه خیلی خوشگل بشه باید یه نور عالی بهش بدیم. حالا نور عالی یعنی چی؟ یعنی یا بذارین پشت پنجره شرقی، یا اگر پنجره جنوبی دارین که نور مستقیم داخل خونتون هست میتونین 1 متر با پنجره فاصلش بدین که وقتی دستتون رو میذارین روی برگ گیاه سایه دستتون روی برگا نیفته. اگر دیدین سایه دستتون روی برگ افتاده یعنی نور گیاه خیلی زیاده، پس بهتره یه کمی از پنجره دورش کنین. این گیاه برگاش خیلی نازکه، اگر نور زیاد بهش برسه برگاش میسوزه. پس یه همچین نور با کیفیت اما فیلتر شده ای میتونه برای این گیاه عالی باشه. البته یه نکته تو پرانتز بهتون بگم، هفته 1 بار بهتره گیاهو بچرخونین که گیاه به سمت نور رشد نکنه، یعنی یه سمتش پر و خوشگل نشه یه سمتش کچل بمونه، نه، کلشو برگردونین که همه قسمت‌ها نور کافی دریافت کنن. اگر به پوتوس نور کم بدین برگاش کوچیک میشه و خب اون ظاهر قشنگش رو از دست میده. پس مورد اول شد نوره. اگر میخواین این گیاه برگاش پهن بشه، رشدش خوب بشه، همیشه پر بمونه، اصلا از رطوبت غافل نشین. یعنی به نظرم راز نگهداری گیاه اینه که این گیاه اینه که یه رطوبت خوب برای این گیاه داشته باشین، یعنی یا براش دستگاه بخور بذارین یا براش جزیره درست کنین. این دوتا براش خیلی خوبه. قبرپاشی رو بهتون پیشنهاد نمی کنم چون اصلا نمیتونه اون رطوبتی که ما تو نظرمون هست رو برای گیاه فراهم کنه. اگر خوشتون اومد کمی آب روی برگاش اسپری کنین، حتما تهویه رو ببرین بالا و رطوبت اگر داشته باشین، تهویه هم خوب باشه، این گیاه رشد عالی میکنین. در این حد براتون بگم که رطوبت برای پوتوس معجزه است. توی گلخونه هم دیدین که برگای این گیاه چقدر پهن و گیاه شاداب و سرحاله، به خاطر همون رطوبته. و این گیاه وقتی آویز میشه یه ریشه های هوایی داره، به اینا باید خیلی خوب مواد غذایی و رطوبت برسه. پس میتونین برای این گیاه اسپری آب انجام بدین، یا اینکه گیاه رو به یه قیم وصل کنین که اون قیم رو همیشه مرطوب کنین که اون ریشه های هوایی هم بتونن رطوبت و آب رو دریافت کنن و همیشه گیاهتون سالم و شاداب بمونه. سومین نکته برای پوتوس آبیاری، یعنی این گیاه به خشکی کشیدن حساسه، برعکس مثلا سانسور یا زاموفیلیا که میگم به خیس موندن خاکش حساسه، این به خشک موندن خاکش حساسه. اگر به این گیاه خشک بدین برگاش بیحال میشه
ممکنه ریشه هاش آسیب ببینه. اگر یک بار این اتفاق بیفته گیاهو بذارین داخل تشت آب دوباره سرحال میشه، اما اگر این اتفاقی پشت سر هم تکرار بشه خب ریشه گیاه آسیب میبینه و گیاه برگاش بیحال میشه و اون ظاهر قشنگش رو از دست میده. پس آبیاری منظم راز سوم برای داشتن یه پوتوس پر و توپیه. حالا آبیاری پوتوس باید چجوری باشه؟ به شرط داشتن خاک و گلدون مناسب. هر موقع که 3 سانت سطح خاکش خشک شد کامل بهش آب بدین و آب داخل زیر گلدونی رو تا 20 دقیقه دور نریزین. بذارین آب داخل زیر گلدونی بمونه. اگر یه قسمت‌هایی از خاک ممکنه بهشون آب نرسیده باشه، اون قسمت هم آب برسه، بعد 20 دقیقه نیم ساعت میتونین اون آب داخل زیر گلدونی رو خالی کنین. سومین مورد خاکه که به شدت هم برای این گیاه مهمه. اگر میخواین پوتوستون پر و خوشگل بشه باید یه خاک خوبم براش در نظر بگیرید. معمولا چون این گیاه بی آزاریه هر خاکی رو برای این گیاه استفاده میکنید. اگر خاک این گیاه شوره بزنه، اگر خاکش ماسه باشه، اگر خاکش خاک برگ باشه، ازش انتظار نداشته باشین که پوتوستون پر و خوشگل و توپی بشه. برای اینکه پوتوستون پر و خوشگل بشه باید یه خاک با کیفیت و غنی براش انتخاب کنین. داخل خاک بی کیفیت رشد میکنه اما خوشگل نمیشه. شما یه خاک خوب برای این گیاه انتخاب کنین، بعدش ببینین چه جوری بهتون برگ میده و چقدر خوشگل میشه. چهارمین مورد برای این گیاه کوددهیه. من وقتی که این گیاه به دستم رسید اونقدر خوشگل نبود، مثل الانش نبود. من این گیاه رو با کوددهی رسوندم به همچین وضعیتی که الان برگاش هم خوش رنگه، هم برگاش پهنه، همین که جوونه های زیادی داره میزنه. حالا از چه کوددهی باید استفاده کنیم؟ هر 3 ماه یک بار که هیومیک اسید به خاکش میدیم، این هیچ. به جز اون کود فسفر میدین که ریشه هاش قوی بشه، کود پتاس میدین که برگاش خوش رنگ بشه اگر ابلقه. به جز اون جلبک دریایی برای این گیاه فوق العاده است. حتما جلبک دریایی روی برگاش اسپری کنین. این کار کمک میکنه که برگ گیاهتون پهن‌تر بشه، جوونه بزنه و خب واقعا براش عالیه. من خودم به چشم دیدم. به جز جلبک دریایی در آخر آمینو اسید هم میتونه براش خیلی خوب باشه که هم گیاه رو مقاوم میکنه که گیاه برگاش زرد نشه، هم کمک میکنه که گیاه جوونه بزنه. اگر پوتوستون ابلقه که همین 5 تا کود براش کافیه و دیگه احتیاج نیست از کود دیگه استفاده کنین. اگر نه گیاهتون پوتوس سبزه میتونین در کنار این کودایی که گفتم مثلا هر 2-3 ماه یک بار یه بار سبیست بدین، یه بار کود آهن بدین. اگر نه که هیچ. و پنجمین نکته تو نگهداری این گیاه انتخاب گلدونه. اکثرا بهتون میگم گلدون گیاه ها باید کوچیک باشه، اما این گیاه به کوچیک شدن گلدونش خیلی حساس. اگر این گیاه ریشه هاش زیاد بشه و گلدونش کوچیک باشه و جاش تنگ باشه خیلی زود گیاه بیحال میشه. میبینین حالش خوب بوده اما یهویی بیحال شد، مثلا همه این نکاتش رو رعایت کردین اما بیحال شده. این میتونه به خاطر کوچیک شدن گلدونش باشه که گلدونش رو میتونین 1 سایز بزرگتر کنین. کلا حواستون به کوچیک شدن گلدون این گیاه باشه، خیلی بهش حساسه. اینم از نکاتی که باید برای داشتن یه پوتوس پر و توپی و شاداب رعایت کنین. من خودم رعایت کردم و واقعا نتیجه گرفتم. گفتم اینو بیام برای شما هم توضیح بدم و امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشین. اگر دوستش داشتین لایکش کنین، برای بقیه بفرستین که من یه انرژی خیلی خوب میدین. من همیشه داخل کانالم از شرط نگهداری گیاها، بیماریشون، تکثیرشون کلی پست میذارم و کلی پست در مورد گل گیاه دارم. اگر به گل گیاه علاقه دارین پیشنهاد میکنم یه سر به کانال من بزنین، چون مطمئنم ویدیوهایی که میبینید خیلی میتونه براتون کاربردی باشه. و تا ویدیو بعدی فعلا خدافظ.